گلیم بافی شما میتونید از یک قاب عکس ساده مثل چیزی که دارین توی تصویر میبینید یا هر چیز مشابهی استفاده کنید. حتما لازم نیست که واسه شروع دار حرفه‌ای تهیه کنید. میتونید نمونه‌های کوچیک انواع گلیم رو روی این دار کوچیکتون ببافین. اگر که علاقه داشتین نمونه‌های بزرگتر ببافین برای تهیه دار اقدام کنید. میخوام بگم که برای شروع با همون وسیله هایی که توی خونه دارین هم میتونین شروع کنین. قبل از هر کاری برای شروع گلیم بافی ما لازمه که سیاه بندی انجام بدیم. سیاه بندی در اصل اون عملیات تقسیم بندی بالا و پایین دار هست برای پخش متعادل تر چله کشیمون. ما وقتی که میخوایم چله کشی رو انجام بدیم نباید جوری انجام بدیم که مثلا یه ور دارمون سنگینی بکنه، وقتی تموم میشه ببینیم مثلا چله کشیمون این ور دار یا این ور دار هست. در اصل باید از وسط به دو طرف به صورت متعادل تقسیم بندی انجام بشه. خب برای سیاه بندی یه کاغذ برمیداریم، قسمت پایینی و بالایی دارمون رو با کاغذ می‌پوشونیم. همونجوری که دیدین با کاغذ پوشوندمش. حالا باید بیایم و تقسیم بندیشو انجام بدیم. من بخوام وسط دار رو پیدا کنم میشه یکم میخوام دقیق علامت بزنم، میشه این نقطه. بالای دار هم همینطور، اونم 9.5 رو پیدا میکنم، علامت میزنم. ما الان وسط دارمون رو داریم که کجا میشه. توی سیاه بندی گلیم ما 10 سانت علامت میزنیم، ولی توی سیاه بندی فرش معمولا حالا بسته به مدل فرشی که داریم میبافیم 7 سانت هستش که اینا همه برمیگرده به بحث رگ شمار و اینا که براتون توضیح میدم. توی این قاب عکس یا همین داری که الان ما داریم خب 10 سانت نمیشه، خیلی کوچیک‌تر، مگر اینکه من به صورت افقی این کار رو انجام میدادم که میخواستم یکم دارم درازتر باشه. برای همین حالا من تقسیم بندیمو 7 سانت انجام میدم. خیلی مشکلی به وجود نمیاد. حالا اگر که اندازه دارتون به 10 سانت میرسه همون 10 سانت رو انجام بدین، اگر نه 7 سانت. این الان 7 سانت از راست، 7 سانت هم از چپ، پایین دار هم همینطور 7 سانت از راست، 7 سانت هم از چپ. ما سیاه بندیمون رو الان انجام دادیم. به کل این کارهایی که انجام دادیم میگن سیاه بندی. حالا بهتره که روی این کاغذمون رو با چسب بپوشونیم دوباره. یکم کمک میکنه که همونطور که گفتم تارامون خیلی سر نخورن و حرکت نکنن. دار رو زدم، کارمون تموم شد. برای اینکه چله کشی رو شروع کنیم نیاز هستش که ما بدونیم که چه نقشه‌ای رو می‌خوایم ببافیم. نقشه‌ای که من در نظر گرفتم برای این آموزش این هستش که حالا توی ویدیوهای بعدی یکم راجع به نقشه صحبت می‌کنیم و شروع می‌کنیم که بخوایم نقشه چله کشیمون رو انجام بدیم.